بله قدر مولیدونکو تاسو زما استعداد ولیده زما زحمت مو ولیده چې د هفت میوې لپاره مو وېسته البته یوازې نه چې اوس نذیره جان او هیله جان دلته رانشي راپسې له هغوی دواړو سره مو یو ځای هفت میوه چمتو کړه د سهار ژوند خپرونې ته او بیا هم ګران قدره میلمانه له ځان سره په خپرونې کې لرو استاد وهاب قاطع او استاد مجیب رحمان خپلواک دوی ته به هم هفت میوه ورکوو ما ماته به وایي چې څنګه مو چمتو کړه ده استاد خوش آمدین صبحتان بخیر سال نو مبارک صبح شما بخیر من بسیار خوشحال هستم کنارتان هستم سال نو شما مبارک به خپلواک صاحب به شما به تمام دوستایی که مرا میبینن یک سال مملو از خوشحالی و دستاورد توقع میکنم بسیار تشکر استاد تاسو هم بخیر اغلی نوی کلمه مبارک من نکاو مرز سلام و شاد باش دارم خدمت بیننده های گرامی و ارجمند تلویزیون آریانا سراسر دنیا هر جایی که هستند توقع و امید می هست که این سال هایی که گذشت یک طرف سال آینده را که شروع کردن 365 روز و 52 هفته را غالبا 8760 ساعت را. بله مملو از خوشی و خوشبختی در هر سر دنیا که هستند خوش باشند مهاجرین افغانان که بیرون از مرز هستند کسانی که داخل هستند لحظات را به عنوان بهانه ها داشته باشند که خوش باشند و لذت ببرند و شاد باشند انشالله بسیار تشکر استاد از اینکه تشریف آوردن شما تشریف آوریتان هم واقعا تاثیرگذار می باشه و شما چهره هایی هستن که انگیزه مثبت به مردم می بخشن و ما هم خواستیم که در اولین روز سال نو شما را داشته باشیم تا با مردم ما انگیزه مثبت بتن و از اول سال تا آخر سال مردم ما خوش باشن خب استاد وهاب در مورد خاطراتتان بگین همیشه وقت به برنامه میایم یک موضوع را انتخاب میکنین در مورد معلومات میتین به مردم ما که واقعا تاثیر میمانه و مفید تمام میشه به همه هموطنان ما بین امروز در مورد خاطرات از سخنرانی بگوین خاطرات اگر از برنامه دارین میشه که با بیننده ها هم شریک سازن در سال 1400 من فکر میکنم سوال خیلی بجا و دوست داشتم اینو جواب بتم سال 1400 برای من سال دوباره وارد شدن من منعیس یک سخنران بود در فضا وگرنه من سال 2019 فکر میکنم بعد از 7 سال سخنرانی روی استیجای متفاوت ملی و منطقه‌ای و خوشبختانه بین المللی من رفتم به طرف نوشتن و دوست داشتم در گوشه بنویسم و نشر شوم اما زمانی که دکتر صاحب غنی رفت بخیر باز ما به این نتیجه رسیدیم که وضعیت یک شکلی بود که کم شوک بود اگه یادتان باشم از 3 روز از ورود امارت به کابل تر میشد که آمدم به برنامه و گفتم بیاین که برنامه با نیم صحبت کنیم اینا من فکر میکنم مسئولیت هر استاد در کل زندگی انسان ها در جریان یک سالی میباشه که او بتانه مثلا مردم را کمک کند تا اونا با استفاده از قوی عقلانیت خود که به نظر من مهمترین قوی است که به انسان داده شده اونا بتونن زندگی خود را به پیش ببرن و گاهی یک جمله خوب یک متن جالب یک لبخند زیبا میتونه امید بخش باشه و تغییر بیاره بر من وارد شدن دوباره ما بر رسانه مهمترین موضوع سال 1400 دقیقاً و واقعا شما هم مسئولیتتان به نظر ما به صورت بسیار کامل و خوب ادا کردن که دوباره در مو شرایط سخت آمدن شما استاد خپلواک همیشه وقت می آمدن و مردم انگیزه مثبت می دادن که واقعا هم یک کار بزرگ است و یک کمک بسیار بزرگ است به مردم استاد خپلواک شما بگوین سال گذشته که قسمی که استاد قاطع هم یادآوری کردن یکی سالهایی بود که پر از تحولات بود چطور بتانیم یک سال خوبی را داشته باشیم خاطرات بعد سال گذشته را فراموش کنیم و زمانی که سال جدید میشه یک سال خوب و پردستاورد را آغاز بکنیم و امسال من دوست داشتم مثلا معمولا وقتی برنامه مناسبتی می داشته باشیم در برنامه مناسبتی خب صحبت کردن در مورد غم و حزن گذشته و قدر زیاد اثرگذار نباشه منتها من ای کاش گزارشی که 2-3 روز پیش نشر شد مسلما اثرات بالای کارکرد ما هم داشته ای که افغانستان را من حیث محزون ترین و غم انگیز ترین کشور دنیا دانستن کاش که این قسم نمیشد خب با این کاش ها نمیشه که حل شو مشکلات من حیث یک روانشناس جد جهدی که کردیم حدودا 10 سال حضور فعال که در رسانه ها داشتیم ما خیلی حس خوب از این بابت نداشتم دوست داشتم که حداقل این جایگاه را نمی گرفتیم چون تلاش و تقلای زیاد کردیم حالا مسلما وقتی که صحبت از این قسم مناسبت ها می باشه
آنن پیام ها یاد بیم میگم باش که باز در لاولای برنامه بتانم انتقال بتم. جامعه مریض جامعه که محزون هست جامعه خوبی به خاطر زندگی کردن نمی باشه، جامعه خوبی به خاطر نفس گرفتن نمی باشه، جامعه خوبی به خاطر حکومت داری کردن هم نمی باشه. روی این ملحوظ ما دوست داریم که هر جوان افغان در هر جایی که هست شاد و همیشه لبشان پرخنده باشه و یکی از آرزوهای ما سالا شاید به وی رسیده باشیم یا نرسیده باشیم که مسلمان مشکلات خود داره. پیام به جوانا، اول شروع میکنم از جوانا که باز وقت بانم. نمیدانم چی مشکلات دارن، چی کمین کاستی های در زندگی خود دارن، منتها امروز وقتی که طبیعت تازه دوباره زنده میشه دوست دارم که همه جوانا تکان بخورن و آغاز نوی را شروع بکنن که بتانن سال آینده را پر از استاور داشته باشن. یأس، ناامیدی، حزن، انزجار، زانوی غم در بغل گرفتن، اینا یک طرف قضیه، نداشتن ها یک طرف قضیه، اما زندگی همی تلاش است و تقلا کردن، مجادله و مبارزه کردن تا رسیدن به اهداف مطروحه. دوست دارم بگویم که بیاین که دوشا دوش همدیگر حرکت بکنیم، کسایی که اهل پوانتون هست و پوانتون خود حرکت بکنن، کسی هم اهل معارف است و درس و مکتب خود حرکت بکنن، کسایی که اهل وظیفه هستند کار و وظیفه و ماموریت دارند با انگیزه حرکت بکنن تا حداقل سال آینده مثل سال گذشته نباشه. انشالله استاد، امی آرزو رو همه ما داریم و امی سخنها رو ما دوست داشتم که از شما بشنوام در سال اولین روز سال. خب استاد، امروز سال نو است و میخواییم که تنوع ایجاد شود، میخواییم امروز یک کمک آزارتان بتم و ببینده ها هم جالب تمام شود. میخواییم که گیم بازی کنیم یا نه؟ من میخواییم مداخله میکنم. من نمیفهم امسال، فکر میکنم که زیاد به حد مثلا در انزوا بودیم. امی رنگ سال کسی یاد نکرد که رنگ سال در شروع برنامه یاد کردیم. لباس که بر تن ما است رنگ سال است، رنگ بنفش است و فکر می شما یکمک ناوقت رسیدید و بستی تصویری هم داشتیم در مورد رنگ سال که رنگ سال بنفش است به خاطر از اینکه یک سال پر از جنجال همگی داشتن و رنگ سال هم بنابر معلوماتی که ما دارم میگن که آرام بخش است رنگ بنفش و به می خاطر امسال رنگ سال انتخاب. خب ما پیش از اینکه شما ما آزار بدین، ما دوست دارم این سوالم بکنم واسه پیش برم. هیچ متوجه شدین در جاهایی که استاندارد است در شفاخانه ها و اینا، البته ما تا بال نمیفهمیم که رنگ سال بنفش است، معمولا نرس هایی که در حالت وخیم با مریضان در ارتباط است این رنگ را میپوشن. بله. و دلیل مستقیم شامی هست که به طرف مقابل هی آرامش را القا بکنه در ذهنشان و سبب شده که به اصطلاح عمو جنبه تبابتی و تداوی خدا داره این رنگ. بله. و انشالله امسال مثل که این رنگ مقبول آرام بخش هست، امسال هم بر ما شما پر از آرامش باشه انشالله. استاد وهاب، چپتانه گرفتن اونجا دو چهار دانه بوتل مونده و دو دانه خالی است، دو دانه پر، یکیش مربوط شما میشه، یکیش مربوط استاد خپلواک میشه که شما با یک دست سر در سر میگیرن و هر کدامتون که زودتر در شاید 10 ثانیه وقت داشته باشن که او ککاو را از یک بوتل به دیگه بوتل انتقال بدن برنده میشن و بازنده هم به برنده هفت میوه جایزه میتیم، به بازنده هم از او غذاها یک جزا تعیین میشه که البته سبزیجات است که نوش جان باید بکنن. قبول است؟ قاطع ما چی هست؟ اینا یادشان رفتن که در صنف باز یک وقت پس دگی ما خدا و احمر نجات بده و وقت باز گفت بیزنه. حالا استاد میشه که بگیرن بوتلا را، یکیش هم بر شما، یکیش بر استاد. من یک جمله درباره بنفش یک سپید دارم، البته ننوشتیم، تکمیل نشده، که خورشید در کابل بنفش میتابد به رنگ دل تو. ما امیدوارستم به خاطر رنگ یک مورد بود گفتم. ادامه ان شاء الله که در برنامه بعدی صحبت خواهد کردیم. بالاش کامل را میارم. خب این باید با یک دست باشه. بله، با یک دست باید باشه. مثل که استاد خپل وهاب قاطع گرفتن استاد تیمونیسه یا هر رقم چه راحته. تایمر گرفتم میشه همکارا یا تایمر رو ولی به نظر ما اگه بدون تایمر هم موتورم خوب است. خیلی تایمر رو میرین 10 ثانیه وقت دارین و ما میبینیم، من نمیفهم که طرفدار کدام شون باشم. ولی 1 2 3 شروع. بله
استاد قاطی را بردم. استاد خپلواک برنده شد. خب در کسر از ثانیه ها استاد قاطی جزایتان خودتان انتخاب میکنین و من هم با استاد خپلواک با جانو میبرم. من استاد سنگه یه هفت میوی سره هفت میوی که خوانده بره بیو از خطا سمخ که سفر دیر بکر اوزا با او بینم چه خبرت سنگه ده استاد شما او را دور بتن براتان انتخاب کنن ولی من براتان هفت میوی هم میریزم توکل و خدا لیمو انوز نامده فکر کنم یک دور دیگه خب یک چرخ دوگام بتن اگر آب نامده یک چرخ دوگام دلش نیست به نظر میرسه دلش نیست مرا جذاب بتا استاد وهاب اصلا دوست نداره که جذاب ببینه اینمی بیاینم با جان رومی میپذیرم چی نظر داریم خوب است باز بعد از با جان رومی هفت میره که ما آماده ساختیم میره هم نوش جان کنه اول با جان رومی بله اول با جان رومی اول جذاب باز جایزه بله باز جایزه با بانجارمی متاسفانه من هیچ چیز ننوشتیم مگه نمیخوام ولی خوب است یکی از ترکاری هایی است که واقعا مفید است بر صحت و نوش جان و استاد قاطع هم باشه با استاد قاطع جزا دادیم استاد خپلواک دست نشی چیز ما پا افت میوی بانده ایراد بونیسی است نه زه خب ریختی خبره با بکم سنگه ده نو زکه وایم چې نه خوب نیست خدا به مناسبه نه ویزه چې تاسو زحمت وستای خدا سم نه ده چې موږ تاسو مثلا د ډیره مده وشو چې سره همکار یاستو بیا په حقایق سترګې پټکو مونتا مزدار است بله از طرفی که میگه مزدار است امیدوار هستم کسایی که افغانایی که در بیرون ما را میبینن بسیار منتظر هستن که اونها هم حتما آماده میسازن کاش که کرده باشن بله کم شیرنیش هم که دیگام زیادتر میبود بیخی خوبش میشه خوبه و استاد وهاب چطور بود مزش؟ من والا ذوقا متفاوت است من فکر میکنم امی شیرنی کم یا کم کتش زیادتر خوب استم به نظر من بسیار خوب است نوش جانتان خوب علایق ذوقا فرق میکنه بسیار زیاد تشکر از اینکه تشریف آوردن سلامت باشین برنامه ما رنگین تر ساختن انشالله که یک سال خوب و خوش داشته باشین و در برنامه ها انشالله شما را می داشته باشیم روزتان خوش سال نو خوب و خوش داشته باشین بیرمانه نستد قدرمون لیدون کو در سهر جوند خپروانه پایشی بی همدی خدا دمین ویر تبروست را گرزو بلا بل برخه وسم نشر تا پاتی دی لمونگ سر پاتی